از نخستین روزی که انسان چشم به جهان گشود در اندیشه سفری فراتر از خاک بود. سفری نه با پا که با روح، از دنیای محسوس به جهانی دیگه. جهانی که مرز میان خواب و بیداری، زندگی و مرگ، خیال و حقیقت در اون محو میشه. در طول تاریخ انسان‌هایی بودن که این سفر رو تجربه کردند یا دست کم روایتش کردند. در این ویدیو به سراغ 4 سفر بزرگ روحانی و معنوی میریم. 4 روایت از انسان‌هایی که دل از حضور کندن و در مسیر حقیقت قدم گذاشتن. پیربدی در ایران باستان به نام ارداویراف، شاعر نابینای عرب ابوالعلا معری، شاعر بزرگ ایتالیایی دانته آلیگری و خطیب روشنگر ایرانی سید جمال واعظ اصفهانی. چه چیزی این چهره ها رو به هم پیوند میده؟ هر یک در روزگارشون وقتی در برابر دیوارهای سخت جهل، تعصب و ناامیدی ایستادن، تصمیم گرفتن به سفری دیگه برن. سفری روحانی در جهانی که حقیقت در اون آشکار میشه. به دلیل طولانی شدن ویدیو این مبحث رو به 2 بخش تقسیم میکنیم و در این ویدیو نگاهی مختصر به 3 سفر معنوی داریم و در مورد ارداویرافنامه مفصل تر صحبت میکنیم. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. موضوع امروز یکی از جالبترین مفاهیم در تاریخ ادبیات و فکر هستش: سفر و حضور. یعنی اینکه انسان‌ها چطور از زادگاهشون دل میکنن و به سفر میرن، یا برعکس چطور در یک جا میمونن و ریشه میکنن. مثلا داستان ارداویراف. اون یه مسافر روحانی بود که در جامعه زندگی میکرد که آرزوها و آرمانهای اون رو مردم زمانش درک نمیکردن. به همین دلیل اراده کرد با ترسیم سفر روحانیش یه جورایی ذهنیاتش رو واقعی کنه. توی سفرنامه‌اش هم با نشون دادن جنبه‌های خشن پادافره‌ها یا مجازات تلاش میکنه مردم رو به سوی کیش زرتشتی دعوت کنه. این موضوع رو میبینیم که در طول تاریخ تکرار شده. مثلا در قرن 12 شاعری به نام دانته آرمانهاش رو در محیط خیالی و روحانی ترسیم میکنه. یا ابوالعلا معری، شاعر نابینای عرب، در سفر روحانیش با طرح سفر به جهان دیگر و نشون دادن شوخ طبعی پادافره‌ها میخواد با باورهای رایج مقابله کنه. حتی در قرن 19 سید جمال واعظ اصفهانی، خطیب مشروطه، کتاب رویای صادقه رو نوشت تا مخالفان آزاداندیشی رو نقد کنه و سرانجام جانش رو بر سر آرمانش گذاشت. حضور و حاضر بودن یعنی ایستایی و سفر یعنی گریز از اون ایستایی، دل کندن از ذات‌بون. سفر میتونه 2 جور باشه: یک، گریز ناخواسته، دوم، گریز خودخواسته. وقتی سفر خودخواسته، هدف تجربه اندوزی و غنی کردن خود فرده. این رو در سعدی و صائب میبینیم، یا در شاعرانی که به دلیل ترس از گزمه ها و مأموران شاهان صفوی به دربار پادشاهان بابلی هند مثل اکبرشاه، اورنگزیب و شاه جهان پناه می بردند. چون در زمان صفوی ها تعصب و یکسونگری بر جامعه غالب بود و دشمنی با فلسفه و شعرهای غنایی شدت گرفته بود، مداحی و مرثیه خوانی رسمیت پیدا کرده بود و شعر پویا و آزاد کمرنگ شده بود. اما در هند اوضاع فرق داشت. اکبرشاه و جانشینانش شاعران و نویسندگان ایرانی رو پذیرفتند و دربارشون تبدیل شد به کانون فارسی سرایان. نتیجه این سفرها چه بود؟ نه تنها غنای شعر بیشتر شد، بلکه تبادل اندیشه هم شکل گرفت. شاعران سده‌های 11 و 12 به متون ودایی و داستان‌های هندی علاقه‌مند شدن و اونها رو ترجمه کردند. در مقابل برخی مثل حافظ عاشق سفر نبودن و موندن تو زادگاهشون. اما سعدی شیفته سفر بود و تونست بعد از برگشت به شیراز آثار ماندگاری خلق کنه که رد پای سفر و تجربه‌هاش در همشون پیداست. پس می‌بینیم که سفر چه به معنای واقعی و چه به معنای ذهنی و روحانی همیشه نقش مهمی در شکل دادن به فکر و ادبیات انسان‌ها داشته. وقتی می‌خوایم درباره مفهوم سفر در ادبیات فارسی حرف بزنیم، اولین چیزی که جالبه مقایسه بین حافظ و سعدی. در دیوان حافظ سفر معمولاً یه سفر ذهنیه، رویایی و خیال‌انگیز.
حتی وقتی واژه سفر رو توی ابیاتش می‌بینیم، معمولاً درباره محبوب و معشوقه. مثل این بیت: آن سفر کرده که صد قافله دل همراه اوست، هر کجا هست خدایا به سلامت دارش. حافظ درباره خودش و سفرهای خودش حرفی نمیزنه. سفر براش بیشتر یه تصویر ذهنیه، یه خیال دلنشین. اما اگر سراغ سعدی بریم قضیه کاملا فرق میکنه. دیوان سعدی پر از نشانه‌های تجربه سفر واقعیه. گلستانش رنگ و بوی سفر داره. بوستانش پر از تجربه‌های گوناگون و غزل‌هاش هم سرشار از حال و هوای سفره. در کنار این سفرهای عینی یه نوع سفر دیگه هم وجود داشت، سفرهای روحانی. این سفرها دلخواه و انتخابی بودن و بر اساس آرمانها، آرزوها و خواسته های شخصی شکل می گرفتن. یه نگاه کوتاه به تاریخ هم کمک میکنه تا بفهمیم چرا این نوع سفر شکل گرفته. مسافر روحانی معمولاً در جامعه‌ای زندگی میکنه که آرزوها و آرمانهاش توسط مردم زمانش برآورده نشده. سرخوردگی، نایکرنگی او رو به سفر روحانی وادار میکنه تا ذهنیاتش رو به نوعی عینی کنه. مثلا در زمان ساسانیان سیاست‌های زورمندانه حاکمان و روحانیون زرتشتی باعث شد مردم کشش پیدا کنند به دین‌های مانوی، مزدکی، مسیحیت و یهودیت. این گریز مردم از کیش زرتشتی توسط ارداویراف، پیربد بزرگ، در سفرنامه‌اش ترسیم شده. او با نشان دادن صحنه‌های خشونت‌آمیز پادافره‌ها تلاش میکنه مردم رو به کیش اجدادیش دعوت کنه. جالبه که هر چقدر پادافره‌ها خشن‌تر بودن، فشار بیشتر و گریز مردم هم بیشتر میشد. حالا بریم سراغ یه نمونه دیگه از سفر روحانی. این بار در جهان عرب. در قرن 11 میلادی شاعری نابینا به نام ابوالاعلی معری در سال 363 هجری برابر با 973 میلادی در نزدیکی شهر حلب در سوریه به دنیا اومد و در سال 1058 میلادی در همین شهر درگذشت. اون از بعد روزگار وقتی فقط 4 سالش بود نابینا شد. اما این مانع نشد که با اندیشه پویا، نقادی و شور درونی جایگاه بلندی در شعر عرب پیدا کنه. این شاعر بی‌پروا اندیشه‌های خودش رو توی شعر و نثر بیان می‌کرد و از فلسفه و مخالفت با سنت‌های رایج، مخصوصاً مذهبی، نمی‌ترسید. بارها مورد اعتراض و سرزنش جزمندیشان قرار گرفت و حتی چندین بار تهدید به مرگ شد. در دوران پیری وقتی شخصی به اون نامه نوشت و ازش خواست که در این سالهای پایانی عمر دست از حذف سرایی و کفرگویی برداره، این شاعر دوباره شوق هجاگویی درون شعله‌ور شد. او با طرح سفر رویایی به جهان دیگر و تصویر کردن پادافره‌ها به شیوه شوخ‌طبعانه دوباره به مقابله با باورهای رایج پرداخت. رگه‌ها و نقش‌های آرمان‌های شاعر بزرگ ابوالاعلی معری رو میتونیم در رساله آمرزش ببینیم. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. همین وضعیت رو می‌بینیم در فلورانس قرن 12. دینداران مسیحی، اسقف‌ها و کاردینال‌ها برای قدرت و منافع جنگ و جدل زیادی داشتند که باعث تخریب روحیه مردم و گریز اونها از جاذبه کلیسا شد. در این شرایط شاعری مثل دانته در سال 1265 میلادی در فلورانس به دنیا میاد. نوشته‌های این شاعر بزرگ بر ادبیات ایتالیا و سراسر اروپا برای همیشه تأثیر گذاشت. او هم مجبور شد ذهنیت خودش رو به پرواز در بیاره و آرمانهاش رو در محیط خیالی و روحانی ترسیم کنه. همین الگو رو در ایران قرن 19 هم داریم. زمانی که بارقه‌های تمدن در ایران شروع به درخشش کردن، نیروهای بازدارنده با گسترش مظاهر تمدن مخالفت می‌کردند. دگراندیش‌ها و اهل فکر در معرض اتهام و فشار قرار گرفتند. این بار پای اصفهان و مردی روحانی در میونه. اون وقتی می‌بینه نمیتونه مستقیم جلوی حاکمان و اندیشه‌های مسلط اجتماع بیسته، تصمیم میگیره روزگار خودش و حاکمان شرع و شهر رو نقد کنه و نیروهای سرکوبگر و ستمگر رو به پادافره ایزدی گرفتار کنه. این شخص سید جمال واعظ اصفهانیه. جالبه بدونید که فرزندش محمد علی جمالزاده
پدر داستانسرایی کوتاه ایرانیه. سید جمال کتاب رؤیای صادقه رو در ذم مخالفان نوشت، گرچه خودش سرانجام در بروجرد به دست زورمداران کشته شد، اما در تاریخ به عنوان یکی از خطیبان بزرگ مشروطه باقی موند، کسی که جونش رو بر سر آرمانش گذاشت. حالا بررسی مختصری در مورد متون تاریخی اردویراف داشته باشیم. کتاب اردویراف برای پیروان دین زرتشتی اهمیت زیادی داره و ترجمه‌های فارسی، هندی و گجراتی اون نشون دهنده تأثیرش بوده. خاورشناسان هم این کتاب رو از 3 جنبه بررسی می‌کنند. جنبه زبانشناختی درباره خط پهلوی، جنبه مذهبی و تاریخی. کتاب اردویراف نامه که از پهلوی به فارسی ترجمه شده، دارای نثری نامانوز، کمی ناشیوا و فاقد یکپارچگیه. شرح سفر اردویراف در 101 فرگرد یا فصل تنظیم شده. 16 فرگرد به توصیف بهشت و بهشتیان اختصاص داره و 85 فرگرد دیگه دوزخیان و پادافره‌ها رو به تصویر میکشه. اردویراف از سوی موبدان برگزیده شد تا به جهان دیگری سفر کنه و مشاهداتش رو برای مردمانی که دچار تردید در دین شده بودند و شرح بده. سرانجام اردویراف آماده سفر شد. روزی سر و تن بشست، جامه نو پوشید و بوی خوش بویید. روی تختگاه نشست، ایزدان را به نام یاد کرد و خورش خورد. دین دستوران جام زرین از می و منگ گشتاسبی پر کردند. جام نخست را به اندیشه نیک، دوم را به گفتار نیک و سومین را به کردار نیک سر کشید. سپس هوشیاری از او رخت بست و ناچار به بستر خفت. این گونه بود که سفر 7 روزه اردویراف آغاز شد. نخستین بخش سفر او به سرزمین بهشتیان بود، اما خیلی زود پاش به دوزخ رسید، جایی که عمق و تاریکی و سردی اون وصف ناشدنیه. ابتدای دوزخ زیر پل چینود و انتهای اون به ژرفای زمین میرسه. پل چینود یا چینوت پل داوری درگذشتگان در عقاید زرتشتیه. پل صراط در دین اسلام رو برابر با این پل دونستن. اینجا طبقات مختلف داره: پندار بد، کردار بد، گفتار بد و در نهایت ژرف‌ترین قسمت جایگاه اهریمنه. داور روانها، رشن دادخواه در انتهای پل چینود به کردار اونها رسیدگی میکنن. نکته جالب اینه که در اردویراف نامه بخش زیادی به زنان بهشتی و دوزخی اختصاص داده شده. زنان بهشتی بانوانی نیکندیش، نیک گفتار و نیک کردارن، با پوشش آراسته به زر و سیم و گوهر. این زنان در گیتی به همه آفریدگان نیک احترام گذاشتند. فرمانبردار همسرشون بودن و فرشته ها را ستودن. به همین دلیل پاداششون بهشته. اما زنان دوزخی، کسانی که این اصول را رعایت نکردند، با پادافره‌ها و شکنجه‌های دوزخی مواجه میشن. گناهانی که این زنان مرتکب شدن شامل مواردی مثل 1. بی‌احترامی به آب و آتش و فرشتگان نگهبان زمین، آب و گیاهان. 2. جادوگری که در اوستا از گناهان بزرگ به شمار میاد. 3. انداختن گیس و مو بر آتش. 4. رها کردن کودک در حال گریه، تشنگی یا گرسنگی. 5. دروغگویی، سخنچینی و زخم زبان. 6. نافرمانی از شوهر و دزدیدن از شوهر را برای خود پس‌انداز کردن. 7. همبستری با مردان بیگانه. 8. مالدوستی. 9. آزار دادن چارپایان و دامها. اردویراف همچنین گستره وسیعی از افعال، صفات و اسمها رو برای دوزخ ذکر کرده. افعال: دریدن، پاره کردن، زدن، گزیدن، کشتن، فرزندخوری، موی و ریش کندن، خون خوردن، جویده شدن به وسیله حشرات، آویخته شدن از زبان، خاک و خاکستر خوردن، مغز دیگران خوردن، گوشت از تن کندن و خوردن، گریستن، بریدن، شاخ زدن و استخوان شکستن. صفات: نفرت انگیز، سهمگین ترین، بیمگین ترین، بدکارگی، ناپاکی، چرکین، تاریک،
تنپوده، مه‌آلود، گریان، نالان، گداخته، چشم کنده، زبان بریده، ریشگین. اسمها سگان، وزغ، مور، مگس، ماران، کرم، کژدم، سرما، خشکی، گندی، تاریکی، پلیدی، چاه، زخم، تگرگ، باران، برف، تنور، گرم، لجن، داس، تبر، پتیاره، چرک، گونه زرد. مثلا در فرگرد 26 اومده که اردابیراف روان زنی را دید که زبانش به گردن آویخته بود. سروش پاک و ایزد آذر توضیح دادند که این زن بدکاره بوده و شوهرش رو پست انگاشته و نفرین کرده. این بخش از کتاب دیدگاه مرد سالاران اردابیراف نسبت به جهان آخرت رو هم نشون میده. به همین دلیل پادآفری زنانی که از نظر او بزهکار بودن نفرت انگیز و هولناکه، مثل نافرمانی از شوهر، دزدیدن از او و افزودن به اندوختشون. شاید انسان تنها موجودیه که میتونه از خودش فرار کنه و باز به خودش برگرده. هر 4 سفری که موضوع ویدیومون بود در حقیقت روایت همین رفت و برگشتن. سفرهایی از شک به ایمان، از سکوت به فریاد، از تاریکی به روشنی. اما مقصد کجاست؟ شاید پاسخ نه در بهشت باشه و نه در دوزخ، بلکه در خود سفر، در حرکت، در پرسش، در جسارت اندیشیدن. اگر از این سفر روحانی لذت بردید، کانال رو دنبال کنید تا در مسیر بعدی با هم به دنیای تازه‌ای از اندیشه، تاریخ، ادبیات و معنا قدم بذارید. نظرتون رو هم در مورد این سفرها در کامنت ها برامون بنویسید. منبع ما در این ویدیو مقاله بررسی 4 سفر روحانی و معنوی به دنیای پس از مرگ نوشته ماندانا صدرزاده می باشد. بهروزگار و شادکام باشید.